سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم حال دلتون خوش باشه و این رو بدونید زمانی که شما از خدا درخواست آرامش کردید و شروع به حذف کردن یک سری چیزها و آدمها از زندگیتون کرد، نباید تعجب بکنید، چون خداوند داره آرامش رو به زندگی شما دعوت میکنه و براتون شرایط رو مهیا میکنه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنه. عید است و آخر گل و یاران در انتظار، ساقی به روی شاه ببین ماه و می بیار. دل برگرفته بودم از ایام گل، ولی کاری بکرد همت پاکان روزدار. دل در جهان مبند و به مستی سؤال کن، از فیض جام و قصه جمشید کامگار. جز نقد جان به دست ندارم شراب کو، کان نیز بر کرشمه ساقی کنم نثار. خوش دولتی است خرم و خوش خسروی کریم، یا رب ز چشم زخم زمانش نگاه دار. می خور به شعر بنده که زیبی دگر دهد، جام مرصع تو بدین در شاهوار. گر فوت شد سحور چه نقصان صبوح هست، از می کنند روزه گشا طالبان یار. زانجا که پرده پوشی عفو کریم توست، بر قلب ما ببخش که نقدی است کم عیار. ترسم که روز حشر عنان بر عنان رود، تسبیح شیخ و خرقه رند شراب خوار. حافظ چو رفت روزه و گل نیز می رود، ناچار باده نوش که از دست رفت کار. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در سالی که ماه رمضان در پایان فصل بهار قرار گرفته بوده و عید فطر مقارن روزهای آخر بهار بوده سروده شده. با پایان ماه رمضان بساط عیش و نوش برپا شده و حافظ میگه دل به دنیای فانی نبند و به مستی رو بیار تا از فیض جام می بهره‌مند بشی و مثل جمشید کامروا بشی. اما در تفسیر این غزل حافظ به شما نوید شادمانی رو میده که غم و غصه رو از خودتون دور بکنید و برای رسیدن به خواسته‌ای که دارید از یاد خدا غافل نشید. با اطرافیانتون وارد بحث نشید برای اینکه بخواید از ایدئالهای خودتون دفاع بکنید. اجازه بدید هر فکری که دوست دارن بکنن، هر حرفی که دوست دارن بزنن و نیازی نیست که شما بخواید گارد بگیرید و توضیح بدید راجع به افکار و برنامه هاتون. به دنبال دنیا پرستی نباشید و سعی کنید در کنار کارهای مادی کارهای معنوی رو هم فراموش نکنید و در هیچ مرحله از زندگیتون ناامید نشید، چون مدت‌ها بوده که از زندگیتون از شرایطتون ناامید بودید و حتی در خواب هم نمی‌دیدید که دوران خوشی به سمت شما بیاد. اما به امید خدا، لطف خدا، مرحمت خدا شامل حالتون میشه و روزهای خوب رو خواهید دید. به جهان فانی دل نبندید و برای مال دنیا همونطور که گفته شد بیش از اندازه ارزش قائل نشید. از چشم بدخواهان سعی کنید خودتون رو دور نگه دارید و به خدا پناه ببرید. حافظ میگه نیتی که دارید نیت مبارکی هست. کبوتر سعادت روی بوم خونه شما میشینه. مواظب باشید که با بی‌دقتی، با سهل‌انگاری و بی‌حوصلگی اون رو به پرواز در نیارید. رقیبانی در کنارتون هستن که باید حواستون به اونها هم باشه.
حافظ میگه زمانی که روزهای سختتون رو پشت سر گذاشتید و به یک راحتی نسبی رسیدید، خیالتون از اتفاقات راحت شد، زندگی گذشتتون، سختی های گذشتتون رو فراموش نکنید. فراموش نکنید که کی بودید و به کجا رسیدید و همینطور دوستانتون و عزیزانتون رو که در این سختی ها با شما همراه بودن رو فراموش نکنید و از اونها حمایت بکنید، اونها رو کمک بکنید تا موفقیت هاتون روز به روز بیشتر بشه و به اوج سعادت برسید. دنیا زیباتر از اون هست که شما تصورش رو بکنید، اگرچه سختی و رنج رو به همراه داره و همونطور که قبلا هم گفته بودم در زندگی راحتی وجود نداره و این خودمون هستیم که باید یاد بگیریم حال خودمون رو خوش نگه داریم، با نعمت‌هایی که داریم، با خوشی‌های کوچیکی که داریم شاد باشیم و این شادی رو در زندگیمون نگه داریم. مطمئن باشید که بالاخره نوبت پیروزی شما هم میرسه، چون انسانی هستید که صبر پیشه میکنید، خیر مردم رو میخواید و مسلماً مطمئن باشید که لطف خدا شامل حالتون میشه. دوستان اگر نیت ازدواج و طلاق داشتید، باید بگم ازدواج براتون عملی میشه، ولی در مورد طلاق یک راه طولانی پیش روتون هست و سختی های راه ممکنه شما رو خسته بکنه، ممکنه شما رو دل آزرده بکنه و راه راحتی پیش روتون نیست. و اگر نیت تغییر شغل و تغییر مکان داشتید، باید بگم تغییر مکان براتون اتفاق میفته، اما تغییر شغل در موقعیت کنونی خیلی به صلاحتون نیست. بهتره عجولانه تصمیم نگیرید و یک مقداری صبر بکنید. و اگر قصد انجام معامله رو دارید، باید بگم پدر شما یا همسرتون در یک معامله زیان دیده یا کسی سرشون کلاه گذاشته. اون شخص جزای کارش رو میبینه و این ضرر و زیان از جای دیگه در معامله دیگه براشون جبران خواهد شد. دوستان حافظ میگه اگرچه این دنیا محل گذر هست و فانی هست، اما خوبی ها در اون پایدار میمونن. نام نیک ما هست که از ما به یادگار میمونه و افرادی مثل شما که دارای قلبی پاک هستن همیشه موفقن، چون همیشه خیر مردم رو میخوان، همیشه خوبیشون به بقیه میرسه، به بقیه کمک میکنن و اون نام نیک رو از خودشون به یادگار میذارن. اگر موفقیت شما بر اثر رنج به دست بیاد، مطمئن باشید که به رقیبانتون پیروز میشید، چون اگر در کارتون صداقت داشته باشید، تلاش و پشت کار داشته باشید، مطمئن باشید حتی اگر سختی هم بکشید، رنج رو تحمل بکنید، باز هم موفقیت از آن شما خواهد بود. در انتهای این غزل هم حافظ میگه اگر یأس و ناامیدی وجود شما رو فرا گرفته و از همه قطع امید کردید، به یاد داشته باشید که شما خدا رو دارید و قطعاً در روزهای سخت میتونید بهش توکل بکنید و در انتظار روزهای خوش باشید، چون به زودی به مراد دلتون میرسید. زندگی رو به خودتون سخت نگیرید، فرصتها و لحظات زندگی و عمرتون رو غنیمت بدونید و سعی بکنید با افراد حسود، با رقیبانی که باعث عقب افتادن کارهای شما میشن معاشرت نداشته باشید و در معرض دید اونها نباشید. فقط کافیه کمی صبور باشید، با اراده پیش برید، دست از تلاشتون نکشید و منتظر اتفاقات خوب در زندگیتون باشید. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری،
آرامش یا حتی یک لحظه مکس در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.